کمک محبین اهل بیت ضرورت دارد. در اخیر اگر اجازه فرمایید یک سیر راجع به مولای متقی خدمت شما و خون شستن نامردان رخ مرد دو عالم را و پاک کردن در مای خدا شور محرم را. سیاه کردن از دود ستم رخساره گردون در افکندن از پا قامت عدل مجسم را. ندا برخاست که از خدم الرسول کشتن در سجده وسی و جانشین و یاور و داماد و بن حمرا. به مزد آن همه احسان و لطف مهربانی ها و محراب دعا کشتن آن مظلوم عالم را. مروت بین، فتوت بین، عنایت بین، کرامت بین، تفقد می کند باروی خونین ابن ملجم را. بپوش ای آسمان بر پیکر خود جامه ماتم که زینب در بغل بگرفت امشب زانوی غم را. اشکی سرخ و رنگی زرد و رخت نیلگون از غم چه رنگین کردن امشب یتیمان سفره هم را. و خرما نیست حاجت محفل اطفال را دیگر مثل مجلس خود کردن اشکی دم آدم را. بغیر از یالی ذکری ندارد بر زمان هرگز سر داری غمش گر دست و پا برند میسم را. در اخیر آقای اللهیاری از خداوند تعالی زیادتر موفقیت شما را میخواهم و برای مخالفین ارزمایی است که شما همین ملایتان یک دفعه رخ کنید که امرای اللهیاری مناظره کنه. این اللهیاری که صلاح نداره، این کلش در معارف اهل بیت در دلیل و برهان است برادر. این مسئله دینی مسئله مذاق نیست. اللهیاری به اصطلاح همو متشکرم که دین خود ادا میکند. حافظ نصیحت میکنه میشنوید نمیشنوید اون روز آخرت میبینید باز جزایتان میبینید. در آخر موفقیتتان از بارگاه خداوند آرزو دارم و وجدت ما برای شیعان این است که این شبکه مثل اهل بیت مظلوم است. و السلام. خدا حافظ شما. سلام علیکم. بفرمایید. الو سلام علیکم. سلام علیکم خواهر بزرگ. حال شما خوب هستین؟ سلامت باشین. خدا عزیز. آقای علیه خواستم شهادت حضرت امیر رو به حضرت رسول حضرت زهرا و ائمه اطهار و حضرت ولی و شما همین شیعان تسلیت بگم. بعد شما آقای علیه خواستم بگم امشب خیلی مطالب عالی گفتین. اینقدر خیلی عالی بود در مورد شهادت حضرت امیر. واقعا من بچه ها واقعا با صدای بلند گریه میکردیم برای مصیبت حضرت. و اینکه میخواستم آقای علی بگم که داشتم فکر میکردم که حضرت امیر در چشمان حضرت آدم و حضرت نوح دفنن، یعنی چشم آدم که بهترین جای بدن آدم هستش، حضرت امیر در چشمان این دو پیامبر دفن هستن. بچه های اجازه بفرمایید این پسرم شعری تقدیم کنه. خیلی متشکرم. گوش خدمتتون. سلام آقای علیه. سلام علیکم جناب. بفرمایید. من یه شعری تقدیمشون میکنم، اجازه میدین؟ خواهش میکنم بفرمایید. خواستم خنده کنم ماتم تو نگذاشت، خواستم گریه کنم تنه ادا نگذاشت، خواستم داد دل فاطمگی رمز عدو، حکمت و مصلحت خالق یکتا نگذاشت. آن زمانی که در خانه عدو آتش زد، خواستم من بروم علی ها نگذاشت. دشمنم خواست مرا جانب من جد برد، تا نفس داشت در آن مرک زهرا نگذاشت. دیدن میخ
را نگذاشت. آن زمانی که گل و غنچه من پرپر شد، خواستم داد زنم ناله از ما نگذاشت. جان دادن خود را پس از قصد و کفن تو دیدم، با دست خود از برای تو سنگ لحد بچیدم. تمام آیه قرآن چنین است، تمام حرف یزدان این چنین است. بکوری دو چشم اهل بدعت، فقط حیدر امیرالمومنین است. بگو الله اکبر جناب قربون حیدر، یا رب برسان صاحب ما رو دست شما رو میرسم. خدا حافظ. بفرمایید. سلام علیکم. حاج آقا علیاری. بفرمایید خواهر. احسن بر اون مادری که حاج آقا علیاری در دامنش بزرگ شد. احسن. حاج آقا من دو تا خواهشی از جناب عالی داشتم. یکی که یه دعایی برام کنید که یه خداوند یه فرزند صالحی بهم بده که پیرو راه امام حسین باشه، بشه برادر حاج آقا علیاری. حاج آقا باشه چشم، بود براتون دعا بکنم. بعد یه خواهشی که وقتی که حاج آقا علیاری یه خطبه یا یه میخواد قرآن ترجمه کنید، خواهش میکنم زیاد گریه نکنید تا ما معنی و مفهوم رو دقیق بفهمیم. باشه بعد ما حاج آقا ما جناب عالی جوان هستیم، ما به شما خیلی نیاز داریم، میخوام در آینده با مشکلاتمون رسیدگی کنید، راهنمایی میکنید. دوست نداریم به دفعه خدا اینا کرده چشمت ناراحتی یا چی ببینه. باشه خدا. بعد حاج آقا باشه توی کافیه خواهر، کافی بزنید ما عزاداری کنیم امشب. دوستان عزیز فقط برای عزاداری زنگ بزنید. خواهش میکنم دوستانی که التماس دعا دارن اتاق فرمان بگن اسمشون رو بنویسن، باشه من براشون دعا میکنم. اما بقیه حرف، چون این مجالس عزاداری اینا نورانیت داره، وقتی که آدم گریه میکنه شما یک حرف دیگر رو بزنید اون نورانیت کم میشه. خب بگذارید که ما عزاداری کنیم، به یاد امیرالمومنین علیه السلام باشیم. چیزی دیگر نگید که ما را از یاد امیرالمومنین علیه السلام دور بکنید، چیزی دیگر نگید، فقط امیرالمومنین، فقط حیدر صفدر. بفرمایید. آقا جون سلام علیکم. بفرمایید. خسته نباشی آقا جون. من همونی هستم که مادرم چند شب پیش زنگ زد، من تو کما بودم، نظر شبکه شما کردن، من از کما بیرون اومدم. میخواستم دیشب خواب دیدم که میخواستم برایشون روزه بخونم برای امام حسین که حضرت امیرالمومنین علی بن ابی طالب هم تو این شبهای قدر رفتن زیارت امام حسین. میخواستم برایشون روزه آقای امام حسین رو بخونم اگه اجازه بدید. یه دقیقه 20 ثانیه. بفرمایید جناب. جابرم من آمدم از راه دور تا شفای دیده جویم از غبار این گور، تا شفای دیده جویم از غبار این غرور. با جواب نفترانی ناامیدم که کنی، آمدم در کربلایت نیست اینجا کوه دور. عرض کردم در فراغات اما میان آبها سوختم از یاد لبهایت که بود از آب دور. عرض کردم در فرادم
تمامیان آها سوختم از یای لبهایت که بود از آب دور. آقا جون قربونم صورت ماهتون برم، قربونم صورت نورانیتون برم. چرا خدا دعامون کنید این جزا دوره مولامان نزدیک این جزا آقا میادمون چی دیگه بریم بر آقای مولامان که مولامان زنده چرا خدا دعا کنید در بیاد سلامت باشید زنده باشید زنده باشید. خدا عزت بده شما را انشالله. خدا مولا ما رو برسانه. زنده باشید. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ برادرم. متشکرم. بفرمایید. بفرمایید جانم. آقای اندیاری؟ بفرمایید صدا شما پخش میشه. آقای اندیاری؟ بله بفرمایید. سلام علیکم. بفرمایید. چرا حرف نمیزنی جانم؟ خدا حافظ شما. بفرمایید. بفرمایید صدا شما پخش میشه. بفرمایید نوبت شماست جانم. الو. بفرمایید. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم آقا. یا علی مدد. بفرمایید جان. آقا درود به شما، هزاران درود به شما. سلامت باشین. روزه میخوای بخونی یا نه؟ بفرمایید بزرگوار. سلام علیکم. سلام علیکم حضرت. یا علی مدد. بفرمایید. من مده هستم، میخواستم روزه بکنم. بخوان جانم بخوان. انشالله به شما خیر بودیم. زنده باشید. بفرمایید. السلام علیک یا امیر المؤمنین یا حادی المضلین یا دلیل المتحیرین یا امیر المؤمنین. بردم آخر علی مرتضی گفت با زینب به صد شور و نوا. زینب رنگ پایان آمده وعده دیدار جانان آمده. الوداع زینب غم پرورم، الوداع دختر بیاورم. گر شدی امروز ای خون جگر از جفای ابن ملجم دیدگر. در قاتل امیر المؤمنین دلد صبر کن ای زینب زار حزین. گریه ها در پیش داری بعد از این. گریه ها خواهی مدی بینما روز عاشورا به دشت کربلا. زینب دارم وصیت با تو من بابا، گوش دل بگشا و بشنوین سخن. چون حسین جفا بی سر شود امان امان. پیکرش صفار از خنجر شود.
چون در صحرا ندارد مادری زینب طفلهایش را بکن جمع آوری با اسیران بلای بی پناه چون رسیدی در میان قتلگاه جای من روی نکویش را ببوس گر ندارد سر زینب گلویش را ببوس وعلى لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وقال إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجل لوليك الفرج اللهم أجل لوليك الفرج والعافية والنافع زنده باشید. خدا حافظ شما. عزت زیاد متشکرم. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم حاج آقا. یا علی مدد خواهرم. بفرمایید. السلام علیک یا بقیت الله سیادت الله یا بقیت الله. خدا انشاءالله چشمانت رو یا حضرت روشن کند به ظهورت بدهد امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین یا حضرت. خواستم عرض کنم از این وقت نهاید تسلیت دارم خدمت شما. زنده باشید خواهر بزرگ. دستتون درد نکنه. خواستم عرض کنم حضرت امیر نه تنها زندگیشون بلکه مرگشون برای هدایت شیعیانشون بود. ببینید چجوری قد در اگر حتی در ماه مبارک رمضان هیچ کس از شیعیان اگر در غفلت هم که بوده به واسطه شهادتشون اشک بر امیر المؤمنین به واسطه جمع شدن بر عزاداریشون بلکه این اشک ها پاک کنه شیعیانشون فرمانت بگردن یا امیر المؤمنین جهت هدایت شیعیانت به واسطه خیری یا کیفیر به واسطه اشک بر خودت یا امیر المؤمنین. خدا من رو چشمت از امیر المؤمنین به فاطمه زهرا سلام الله علیه رو به ظهور فرزندشون دیدشون رو به ظهور فرزندشون شاد بفرما یا امیر المؤمنین یا الله. خدا یا چشمان ما آقا چشمان شما انشاءالله به نور وجودش انشاءالله به ظهورش انشاءالله به دیدارش انشاءالله شاد انشاءالله روشن بگرداند یا بقیت الله. از تسلیت خیلی متشکر مادرم. خیلی ممنون. خدا خیرتون بده. خدا عزت بده باشون. من متشکرم. بفرمایید بزرگوار. بفرمایید. بفرمایید. صدایتان پخش میشه جناب. سلام علیکم آقا سید. علیک السلام. بفرمایید. شهادت امام علی علیه السلام رو برای شما تسلیت میگیم. بفرمایید جانم. بفرمایید صحبت کنید. خدا شما را عمر قلیل عنایت کنه. شما یک مرد هستن که برای شیعه واقعیت خدمت میکنین. نام شیعه را شما بلند کردین. زنده باشید جانم. خدا خیرتان بده. سلامت باشین. دیگه حرفی ندارین. خصوصا یک التماس باشه برای ما یک دعا امشب خدا انشاءالله سلامتی بده باشم. بفرمایید. بفرما آقای صافی. سلام علیکم. بفرمایید. زنده باشید. علیک اللهم صل علی محمد. تمام شیعیان شام غریبان امشب چون امیر المؤمنین در خواب پنهان امشب با سر شق القمر رفت از جهان شیر خدا بر رسول فاطمه در خود میمان امشب
شور بپا از علیمان امشب است، آنکه هر شب بر مساکین از وفاداری رفت از دنیا عزای بینوایان امشب است، و مصیبت دفت چون در خواب سلطان نجف. الا یاری از این ماجرا در آب و افغان امشب است، امشب که مرتضی را شام غریبان آمد، یا فاطمه نظر کن بر تو میمان آمد. برا محمد گفت که علی جان من است، هم به جان علی و جان محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم حاج آقای بزرگوار. یا علی مدد. اللهم لعن الجد و الطاغوت. خدا لعنت کنه عمر و ابوبکر و عثمان. الهی آمین، الهی آمین. بی شما حاج آقای عزیز، فقط میخواستم صداتون رو بشنوم. زنده باشین بزرگوار. ما محتاج دعای ما رو دعا کنم. چشم، دعا میکنم خدا طول عمر بده، سلامتی بده، خدا حافظ شما، عزت زیاد. سلامت باشین حاج آقا. اگر امری هست در خدمتتون، فقط میخواستم صداتون رو بشنوم. زنده باشین، عزت زیاد، خدا حافظ شما، سلامت باشین. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. بفرمایید جان. خسته نباشید. زنده باشید. آقای علیاری بفرمایید جان. ما شهادت مولا علی علیه السلام رو تسلیت میگم. بفرمایید برادرم. زنده باشید. دیگه حرفی ندارین؟ چرا؟ میتونم مدعی کنم؟ بفرمایید. السلام علیک یا ابوالحسن یا امیر المؤمنین یا علی ابن ابی طالب. چرا امشب مسجد کوفه ساکت و آرام است و خاموش است؟ چرا امشب هر کرا بینم با فغان و با غم هماغوش است؟ چرا امشب زینب کبرا پریشان است و سیاه پوش است؟ بپرسید از مسجد کوفه، مسجد کوفه سرور ما کو؟ امام ما مقتدای ما آشنای ما دل
علی از خون جبینش بر خاک مست سجاده گسترده، علی مسجد راز خون خود رنگ رو داده، شست و شو کرده. یا مولا یا امیر المؤمنین، تا به محراب دعا شیر خدا را کشتم، تا به محراب دعا شیر خدا را کشتم، به خدا خوبترین مرد خدا را کشتم. به یاد اون مناجات کننده این شبهای نخل زال کوفه علی علیه السلام، همون آقایی که سرگاه 19 رمضان صدای آقا میان نماز بلند شد، فزت برب الکعبه، به خدای کعبه حالا سوده شدم، حالا راحت شدم. صلی الله علیک یا مظلوم یا امیر المؤمنین. بازم تسکیت نگم. زنده باشید سرور من، خدا خیرتون بده. خیلی متشکر، خیلی عالی، خدا خیرتون.